در اواخر دهه 1400 خورشیدی خبرهایی پراکنده از آزمایش یک سامانه عجیب و کاملا محرمانه در ایران به گوش رسید. سامانه‌ای که در رسانه‌های خارجی به نام‌های متفاوتی خوانده شد. برخی آن را پرتابگر موجی معرفی کردند، بعضی از آن به عنوان رادار همه‌سویه یاد کردند و عده‌ای هم حدس زدند که با یک پروژه کاملا متفاوت و ناشناخته روبرو هستیم. نام رمزی این سامانه در داخل کشور سپیده بود، سیستمی که نه تنها کارکرد نظامی داشت بلکه بخش‌هایی از آن ماهیت علمی، پژوهشی و حتی نجومی پیدا کرده بود. برای فهم مرموز بودن این سامانه باید کمی به تاریخچه فناوری‌های امواج برگردیم. از دهه 1930 به بعد کشورها دریافتند که می‌توانند با استفاده از امواج رادیویی نه تنها با یکدیگر ارتباط برقرار کنند بلکه اشیاء دوردست را هم تشخیص دهند. همین کشف به پیدایش رادار منجر شد. در طول دهه‌ها رادارها تکامل یافتند، از موج‌های بلند VHF و UHF گرفته تا سامانه‌های آرایه فازی پیشرفته، رادارهایی که از امواج موجود در محیط استفاده می‌کنند و حتی رادارهای فراافق که می‌توانند هزاران کیلومتر آن سوتر را ببینند. اما چیزی که درباره سپیده گفته میشد فراتر از همه اینها بود. شاهدان محلی در کویر لوط گزارش میدادند که شبها آسمان پر از درخشش‌های ناگهانی می شود. گویی دیواره‌ای نامرئی از نورهای کوتاه مدت در افق ظاهر می گردد. برخی شبها صدای بم خاصی مثل رعد اما بدون ابر در فواصل منظم به گوش می رسید. همین سرنخ‌ها سبب شد که کارشناسان خارجی گمان کنند این سامانه چیزی میان یک رادار فراقدرت و یک ژنراتور موجی یا کاربرد دوگانه است. جالب اینجاست که دانستنی‌های علمی درباره چنین امواجی کم نیست. امواج الکترومغناطیس می توانند نه تنها برای ردیابی بلکه برای ایجاد اختلال هم به کار روند. به عنوان مثال پالس‌های پرقدرت رادیویی می توانند مدارهای الکترونیکی را موقتاً از کار بیاندازند. برخی حتی این فناوری را نوعی سلاح EMP می دانند، چیزی که در فیلم‌ها به صورت انفجار برقی نمایش داده می شود. اما واقعیت این است که ساخت چنین سلاحی نیاز به منابع انرژی عظیم، مدارهای پرقدرت و فناوری‌های خنک کننده دارد. همین جا بود که ایران با سپیده مورد توجه قرار گرفت، چون شایعات حاکی از آن بود که این سامانه با استفاده از یک فناوری بومی توانسته انرژی خورشید کویر را ذخیره و به شکل پالس‌های کوتاه آزاد کند. در اسناد غیررسمی آمده بود که دانشمندان ایرانی از بلورهای خاص سیلیکاتی موجود در لوط بهره بردند. بلورهایی که به طور طبیعی در اثر حرارت و فشار شکل می‌گیرند و توانایی ذخیره بار الکتریکی بسیار بالا را دارند. این موضوع به نوعی یادآور پدیده پیزو الکتریک است، خاصیتی که در برخی مواد مانند کوارتز وجود دارد و با اعمال فشار جریان الکتریکی تولید می‌کنند. حال تصور کن که این خاصیت در مقیاس بزرگتری و در قالب شبکه‌ای از بلورها استفاده شود. نتیجه چیزی شبیه به یک باتری طبیعی عظیم خواهد بود. اما راز سامانه سپیده فقط در انرژی نبود. یک بعد دیگر آن ارتباط با لایه‌های بالای جو بود. پژوهشگران می‌دانند که یونوسفر، بخشی از جو که سرشار از ذرات باردار است، می‌تواند امواج رادیویی را بازتاب دهد. این ویژگی اساس کار رادیوهای دوربرد است. در پروژه سپیده گزارش‌ها نشان می‌داد که امواج تولید شده نه تنها در سطح زمین پخش می‌شود
میشوند، بلکه با یونوسفر تعامل کرده و به نوعی پرده راداری سراسری ایجاد میکنند. اگر این گزارش درست باشد، سپیده در واقع یک سامانه ردیاب منطقه‌ای و حتی جهانی محسوب می شود، چیزی که کمتر کشورها توانایی ساخت آن را دارند. در یکی از مقالات پژوهشی نیمه رسمی که به زبان فارسی در یک ژورنال علمی منتشر شد، به طور غیر مستقیم اشاره‌ای به پرتوهای همبسته چند فرکانسی شده بود. این اصطلاح شاید برای عموم غریب باشد، اما به زبان ساده یعنی ارسال امواج در چند طول موج به صورت همزمان، به طوری که با یکدیگر هماهنگ و تقویت کننده باشند. نتیجه چنین کاری تولید الگویی از امواج است که میتواند در عمق اقیانوس‌ها یا در لایه‌های ضخیم جو نفوذ کند. همین فناوری به باور بسیاری هسته اصلی سامانه سپیده است. از نظر دانستنی تاریخی، استفاده از امواج چند فرکانسی پیشینه طولانی ندارد. نخستین بار در دهه 1990 آزمایش‌هایی در آمریکا و روسیه برای مطالعه گرمایش یونوسفر انجام شد. پروژه معروف هارپ در آلاسکا است، اما پروژه ایران تفاوت مهمی داشت. تمرکز آن نه فقط بر تحقیقات علمی، بلکه بر کاربرد چند منظوره بود. یعنی سامانه هم میتوانست به عنوان یک رادار فراقدرت عمل کند، هم به عنوان سامانه جنگ الکترونیک، هم به عنوان منبع انرژی موجی برای مأموریت‌های فضایی. حتی شایعه‌ای وجود داشت که در سال 1402 یک بالون تحقیقاتی ایرانی مجهز به فرستنده کوچک سپیده به لبه فضا فرستاده شد و توانست ارتباط دو طرفه‌ای کاملا پایدار با زمین برقرار کند، چیزی که معمولاً با سامانه‌های ماهواره‌ای پرهزینه انجام می‌شود. این خبر اگر درست باشد، می‌تواند آغازگر دوره‌ای تازه از فناوری ارتباطات مستقل در ایران باشد. از زاویه دیگر برخی اخترشناسان منطقه‌ای گزارش دادند که هنگام فعالسازی سامانه، ستاره‌های خاصی در آسمان برای مدت کوتاهی کم نور می‌شوند. این پدیده به پراکندگی موجی مربوط دانسته شد. اگر چنین باشد، سپیده عملاً توانایی ایجاد تغییرات موقعیت در دید رادیویی آسمان را دارد. این موضوع در جهان بی سابقه است و حتی به کارگیری آن در نجوم رادیویی میتواند ایران را به یکی از قطب‌های علمی جدید بدل کند. در کنار همه اینها، آنچه سپیده را مرموزتر می کند عدم شفافیت رسمی است. هیچ مقام ایرانی به طور دقیق کارکرد آن را توضیح نداده و تنها عباراتی مثل سامانه‌های راهبردی چند منظوره یا پیشرفت بومی در حوزه انرژی و امواج بیان شده است. همین کمبود اطلاعات فضا را برای گمانه‌زنی، نظریه پردازی و حتی داستانسرایی باز گذاشته است. برخی آن را همردیف با پروژه‌های فضایی می‌دانند. برخی تصور می‌کنند نوعی سپر دفاعی علیه سلاح‌های مافوق صوت است و عده‌ای هم به جنبه‌های غیر نظامی آن دل بسته‌اند. اینترنت موجی، انتقال بیسیم انرژی و حتی امکان نقشه برداری زیرزمینی برای کشف مناطق آب و معادن. از دید دانستنی‌های آینده پژوهی، اگر سپیده واقعاً بتواند انرژی خورشید را در روز ذخیره و شبها به شکل امواج آزاد کند، آنگاه مردم شاهد تولد نوعی نیروگاه موجی جوی خواهند بود، سیستمی که نه دود دارد و نه نیاز به سوخت. چنین فناوری میتواند الگوی تازه‌ای از انرژی پاک ایرانی را به جهان معرفی کند. در نهایت، رازآلودگی سپیده پیش از آن که به ذات فناوری مربوط باشد، به تأثیر روانی آن باز می‌گردد. اینکه کشوری در قلب خاورمیانه بتواند پروژه‌ای با چنین پیچیدگی را بدون درز اطلاعات دقیق پیش ببرد، خود یک دانستنی شگفت‌انگیز است. درست مثل زمانی که در دهه 1960 شوروی با پرتاب اسپوتنیک همه را غافلگیر کرد. امروزه سپیده برای بسیاری از ناظران همان اسپوتنیک لحظه‌ای ایران است.
اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.